هرگز نمیتوان در زمان صرفه‌جویی کنی، اما همیشه از آن استفاده خواهید کرد، خواهی عاقلانه خواهی احمقانه. سلام و عرض ادب دارم خدمت تک شما بیننده های خوب تلویزیون لبخند. آرزو دارم که با عافیت برتر داشته باشید. و یک سلام خاص خدمت دو همکار عزیزم بانوان قندول، مقدس جان نازنین و پیام جان نازنین. تشکر روبی عزیز. من سلام تقدیم میکنم به خودت، به مقدس عزیز و تمام بیننده عزیز که همین لحظه بیننده برنامه دیگانه هاست تلویزیون لبخند هستید. امیدوارم بازم تنتان سالم و دلتان بیغم باشه، با لبخند و خوشحالی بازم بیننده برنامه دیگانه ها باشید. من به نوبه خود سلام و خدمت دو همکار عزیزم میکنم و سلام خدمت شما بینندگان عزیز. امیدوارم جور و آرام باشین. با مسئله امروز که صدایم گرفتگی است، امیدوارم که صدایم اذیت نکنید تا نه. امروز هم یک بار دیگر شما عزیزان به برنامه دوگانه ها خوش آمدید میگم. دوستای عزیز، قسمی که در برنامه ما یک موضوعی داریم، بخاطر از اینکه روی یک موضوع ما باید صحبت کنیم. موضوع امروز برنامه ما ارزش وقت است. وقتی در زندگی ما چه ارزش داره و ما باید در زندگی خود از وقت چگونه استفاده کنیم. آیا ما میتونیم استفاده خوب از وقت کنیم یا استفاده خراب از وقت کنیم؟ بس این به دست ما است که ما چگونه خود وقت هم مثل یک کاغذ سفید است. این ما هستیم که در روی کاغذ سفید ما چی مینویسیم، خواه خوب خواه هم بد. دقیقاً رابی عزیز، ما وقت اگر مصرف هم بکنیم یا نکنیم خودش مصرف میشه و دست ما نیست که ما باید وقت را چگونه مصرف کنیم. اما بهترین شکلش همین است که ما باید از وقت به شکل خوب و مثبتش استفاده بکنیم و به کارهای بی‌معنا و یا کارهایی که وقت ما را هدر میده اما هیچ فوایدی بر ما نداره، باز او گونه وقت مصرف کردن خیلی به نقص ما می باشه و فقط بر ما نشان دهنده از این است که ما همه عمر خود را و همه وقتهای خود را بیهوده و بی‌معنا سپری کردیم و هیچ دستاوردی از وقتایی که سپری شده در زندگی ما نمی داشته باشیم. بسیار خوب. مقدسیان، به نظر خودت ارزش وقت در زندگی ما چقدر رول اساسی را داره؟ طبعا هر انسان در هر موقفی که هست، چی خورد باشه چی کلان، طبعا وقت مشناسه که وقت چی است. گفته شما اون مربوط خود ما میشه که چگونه از وقت استفاده کنیم. از سنه که هستیم، از جایی که قرار داریم، آینده که روبرو داریم، ما باید وقت خود را تعیین کنیم به کارهایی که داریم، به اهدافی که داریم. نباید وقت از دست ما بره و ما تا حد توانه که داریم باید تقسیم اوقات منظم‌تر به وقت و تحصیل و درس و زندگی خود بسازیم. بسیار خوب. فهیمه جان، کدام وقت شده که خودت وقتت ضایع کرده باشی و کسان افسوس خورده باشی که ما وقت ما کاملا بیهوده ضایع کردیم، یا کدام تصمیمی در زندگی گرفته باشی که بسیار زود وقت هم گرفته باشه ما بعد از چند مدت می‌بینی کاملا تصمیمت به مورد وقت هم ضایع شده؟ چه قسم با قسم حالت کدام وقت رو برو خوب که ما قبول کنم یا نکنم مطمئن هستم و خیلی از وقت‌های زندگیم هدر رفته و ما بدون از اینکه استفاده مثبت از او داشته باشم هدر رفته، اما بازم خیلی زیاد در زندگی خود کوشش کردیم برای اینکه حداقل وقت ما باید بی‌معنا هدر نره. یک تلاش، یک کوشش به خاطر کار کردیم یا به خاطر آموختن چیزی یا به خاطر شروع یک کار، بالاخره اگر هیچ کاری کرده نتونستیم اما وقت را به مطالعه کردن و یا خواندن یگان موضوعاتی که از فیسبوک میگیرم با خواندن از او سپری میکنم. قسمی که خودت فهیمه جان در فیسبوک اشاره کردی، فعلا جوانای ما امروزه زیاد مصرف موبایل، مصرف چیه کارش آنها به صورت مثبت بتونن از وقتشون استفاده کنن. بلکه خود یک دانشمند، من یک چند روز پیش در اینترنت خواندم، یک دانشمند گفته بود خود تلفن مانند دوستی است. زمانی که دوست میایه پیش تو یک چیزا میبره تو اصلا هیچ خبر نمیشه. تلفن میگه کاملا مانند همون دوست میایه، میگه وقت است، هم وقت از پیشتان میگیره و هم مصرف شما میشه. دقیقا خودت رابعه جان درست است. بازم یادآور شوم که اون مربوط خود انسان میشه که هر آن چیزی که در خدمتش هست از هر لحاظ که باشه اون مربوط خود انسان میشه که چگونه از استفاده کنیم. طبعا گپ خود دقیقاً تا جای راست است. زیاتری جوانای ما فعلا مشغول موبایل هستن و کلا مصروفیات خود به بازیایی که اصلا فایده برشون نداره در اون مصروف میکنن، مگر ما میتونیم جنبه‌های مثبت موبایل هم فکر کنیم و خیلی دستاوردهای تعلیمی میتونیم از طریق موبایل و اینترنت که هست به دست بیاریم. بله دقیقاً. و بسته که به خود مادر باید چگونه از استفاده کنیم. خب فعلا بعضی از مردم که زیاد در فیسبوک مصروف است، گفته خودت رابی عزیز، بعضی هم هستن که در فیسبوک به شکل مثبتش از فیسبوک استفاده میکنن، بعضی ها هستن که کتابای آنلاین میخوانند در فیسبوک و بعضی هم هست که معلومات خیلی زیادی که نشر میشه از طریق دنیای مجازی هم مصروف خواندن از اون میباشن و ما گفتم میتونیم فعلا چیزایی که خیلی سر مردم تاثیرگذار است و فیسبوک هست. هر موضوعی که از طریق فیسبوک نشر میشه و یا هر اطلاعاتی که باشه بیشتر مردم
فعلا اونقدر مثلا تلویزیون نمیبینن یا رادیو نمیشنن، خیلی چیزاست که از فیسبوک خبر میشن و ما گفتم میتونیم باز هم بستگی به آدم ها دارن که چه قسم استفاده میکنن، که آیا به شکل مثبت از فیسبوک استفاده میکنن یا غلط. مقصدی که ما اگر خوب استفاده میکنیم یا بد استفاده میکنیم وقت زندگی ما هدر میره و ما حتی نمیفهمیم و تنها وقت متوجه میشیم که وقت روز تولد ما فرا میرسه ما میفهمیم که یک سال دیگر از عمر ما سپری شده و در جریان یک سال ما اصلا هیچگاه توجه نکردیم که کدام وقتای زندگی ما هدر رفته و در اون وقتایی که ما باید درس میخواندیم، در اون وقتایی که یک چیز در ذهن داشتیم که باید به خاطرش تلاش میکردیم تلاش نکردیم. فهیمه جان، قسمه که یک دانشمند میگه زمانی که اگر کسی یک ساعتی از زندگی خود وقتش صرف جوی چیزای بیهوده بکنه، پس میگه او هیچ وقت در زندگی ارزش وقت ارزش هیچ چیز را در زندگی نمیفهمه. اگر ما قرار باشه در یک ساعت اگر ما کدام کار را انجام بدیم، روز یک ساعت ما دیگه چیزا می کتابای بیرونی مطالعه کنیم، میره زمانی که در یک سال اگر ما جمع کنیم ببینیم که ما چقدر کتابا رو مطالعه میکنیم، در کل وقت تا یک لحظه ما تو شاید اسلام که با ما گران بهاتر باشه. خب قبلا پیش از اینکه مثلا من مطالعه نداشته باشم فکر می‌کردم کلگی که میگفت که وقت طلا هست، فکر می‌کردم وقت طلا هست، اما که بیشتر کتاب میخوانم و خیلی از دانشمندان هم نوشته کردن که وقت از طلا کده هم مهمتر است. وقتی که ما طلا به دست بیاریم و به خاطر چیزی مصرف کنیم دوباره میتونیم بریم طلا را بخریم، اما وقتی که یک ثانیه شام به افسوس بگذره دیگه هیچ وقت نمیتونیم همو ثانیه افسوس و یا همو یک رفتار پس هیچگاه نمیتونیم جبران بکنیم. پس گفتم میتونم که وقت مهمتر از هر چیز در زندگی انسان است. امروز مقدس جان فکر کنم مریض از زیاد آرام است. خوب صدایم گرفتگی است، واقعیتش بگوییم صدایم امروز سر خودم هم خوش نمیخوره. خوب باش که من چند جمله یا چند کلمه درباره وقت بگویم. قسم شما شعارات خوب را درباره وقت داشتین. طبعا دوستای عزیز آن لحظه‌ای که شما سپری میکنین در کنترلتان باشه، صبر روز خدای نخواسته با امید و آرمان از این نباشین ای کاش بگوین که وقت گذشته خود دوباره به دست بیارم. گذر عمر را نگریستم، هر روز منتظر فردا بودم و تندتر میدویدم تا به فرداها برسم. امروزها را هم از دست دادم برای فرداهایی که هیچ وقت به دست نیامد. دوستای عزیز، ما اگر قرار باشه که ما بگوییم این کار امروز انجام نمیتونم باشه، این کار در آینده باشه، در آینده ای را انجام میتونم، و یا هم اگر بگوییم فعلا ما مطالعه نمیکنم بان باشه برای روزهای بعد، اگر ما دقیقاً این تکرار کرده بریم هیچ پس اون روز به دست ما نمیاد ما بخوایم کار ما را انجام بدیم و یا هم مطالعه کنیم. پس بهتر از کار هر روز در روزش در زمانش انجام بدیم تا اینکه نگوییم که در آینده باشه. دقیقاً وقت همون ثانیه همون لحظه هست که ما همون کار که بر ما سپرده میشه یا همون کار که میخوایم باید انجام بدیم. چون وقتی که ما میگیم این ثانیه دیگه که می زیادتر نیست یا کمتر نیست و هیچ تفاوتی با ثانیه که حال میگذره نیست. پس ما باید هر کاری که بر ما گفته میشه و یا هر تصمیمی که در زندگی ما داریم باید در وقتش، روزش، ماه، سال یا هر وقت را که تعیین میکنیم در وقت انجام بدیم. به خاطر از اینکه بارها ذکر کردیم که وقت دوباره تکرار نمیشه. پس ما اگر دوست داریم هر کاری که شویم، هر هنری که در دل ما هست و در هر چیزی که اسم میکنیم که هنر داریم، بیاییم منتظر از این نباشیم که ما بیشتر یاد بگیریم بعد اقدام کنیم و یا یک کار پیدا کنیم بعد در مسلک ما بریم شروع بکنیم. هر هنری که در دلت میتونی به خودت اعتماد را داری میتونی یک کار پیش ببری. پس با هیچ چیز در همون ثانیه که در ذهنت میگرده دقیقاً روی ورق شروع کن نوشتنش. اگه هیچ کاری کردن نمیتونی همون ثانیه که داری در پیش تو را هدر نت روی کتابچه مقصد و هدف تنوشته کن و بعد از او مطمئن هستم که روز دیگر شروع میکنی و این گونه میشه که حتی خودت خبر نمیشی که وقتهای چطور میگذره، چون همون وقتت به خاطر تلاش کردن، به خاطر رسیدن به هدف و به خاطر نوشته های دلت سپری میشه و این گونه هست که حداقل با وجدانت راحت میباشی و به خودت هیچ افسوس راه نمیتی، چون همون شکل که خواستی از وقتت استفاده کردی. دقیقاً فهیمه جان، اگر ما دیگران را خدا میکنم شخصا من از خوردی که بود از دوری که خودش شناختم من یک کتابچه داشتم، همیشه هر کاری را که میکردم چی کارم با موفقیت به انجام میپذیرید و یا هم چی کارم موفق نمیشد بازم من میگرفتم نوشته میکردم. دکل تمام حالات غم، تمام حالات جگرخونی رو من میگرفتم در اون نوشته میکردم و یک چند روز پیش گرفتم کتابچه خبر شد چندین کتابچه رو من قسم رو کردم خواندم. یعنی بهترین دوره است و با ما خاطرات تازه میکنم. این است که وقت مادر نمیره. قرار باشه ما یک روز کتاب میخوایم نوشته کنیم یا این نوشته های ما رو به کتاب روی تصویر روی ورق بکشیم که دیگر مطالعه کنم، واقعا خیلی یک چیزی است
است که هم به خود مفید می باشه هم به دیگران مفید می باشه و هم وقت مو بیهوده ضایع نمیشه. دقیقاً و همون دلنوشته‌هایی که روی ورق نوشته میکنی روی کتابچه و وقتایی میرسه که بیکار باشی باز کتابچه تا بخوانی و یک لذت دیگه داره و چقدر هم خوشحال میشی و هم خسته میشی که یک روز چی رقم بودی در چه حالت بودی و حال کجا رستی. باز هم همون وقت هست اما فقطی که خودت تغییر دادی و وقتت استفاده کردی. دقیقاً دوستان عزیز خود گذر زمان یا وقت مانند حبوبی می باشه. زمانی که اول از ما حبوب یا بقاله را زمانی که بف کنیم او عمود دقیقا می باشه و دفعتاً از بین میره و میگفه و دقیقاً گذر زمان هم مانند همون حبوب می باشه. زمانی که اگر ما بخوایم کار را در اون مدت انجام بدیم چی در روز باشه چی در سال یا چی در هفته باشه اگر ما در مدت زمان یا در وقتش انجام ندیم پس مطمئن باشیم که دیگه هیچ وقت فرصت پس دوباره به شما پیدا نمیشه و هیچ وقت شما نمیتونید اون کار هم انجام بدین. دقیقاً را به قسمه که گفتی فعلا من هنوز در سن نرسیدیم که افسوس زیر باید میخوردم که من وقت گذشته و برم در گذشته مگر فعلا من 18 سالم هستم. من میخواستم که در سن 18 سالی که هستم کلا زبان انگلیسی را یاد بگیرم و یاد داشته باشم مگر من میره در گذشته کوشش نکردم. کورس میرفتم یک ماه دو ماه میرفتم مگر اعلام میکردم مگر فعلا فقط وقت از است که آدم خود در دانشگاه برسانه یعنی آنقدر متوجه وقتتان باشین از هر آن لحظه‌ای که شما آغاز میکنین اهدافی که دارین از همون لحظه شروع کنین به فردا نگذارین که پشیمان میشوین. دقیقاً فایما جان بعضی اشخاص هست که میگه ای کاش پس قسمی که مقدس جان گفتن در گذشته برگردیم ای کاش پس دوباره مو لحظه دوباره بیایم و پس دوباره مو کار انجام بدم. در کل تمام زندگیشون به ای کاش دیر میشه. ما مطمئن هستم کسایی که ای کاش میگن هیچ وقت در زندگی فکر نکنم موفق باشن. جای ای کاش گفتن امیر فعلا انجام بدن هیچ وقت افسوس گذشته را نخورن نگوین که ما چرا در گذشته قسمی خب اونا کسایی بودن که اصلا ارزش وقت را نمیفهمیدن و مو عمرشون که سپری میشد. خب ما بعضی‌ها را مقصر گفتن نمیتونیم به خاطر از اینکه بعضی‌ها همو وضعیت فامیلیشون یا وضع زندگیشون خوب نبوده از اول و اونا هیچ لوازم یا وسایلی که نیاز بود به خاطر از اینکه حرکت کنن حداقل پولی نداشتن به خاطر از اینکه به خاطر چیزی که بیاموزن حرکت کنن یا برن و اعتماد به نفسشون پایین بود و این فکر میکردن که به خاطر حرکت کردن و یا رسیدن به یک چیزی باید پول داشته باشیم که او پول را هم نداشتن و اعتماد به نفس هم نداشتن بالای خود باور هم نداشتن و تا وقتی که یک وقت خبر شدن که به جایی رسیدن که دیگر هیچ کاری کردن نمیتونن و فقط افسوس جوانی و نوجوانی خود را میکشن. اما آن جوانان خیلی فکرشان بالا رفته به خاطر از اینکه درس میخوانن مطالعه میکنن و معلومات خوب را دارن و میفهمن که حتی این چیز هم که نداشته باشن باز هم شروع میکنن و حرکت میکنن و به خاطر رسیدن به هدف خود تلاش میکنن. به خاطر از اینکه میفهمن خیلیایی که کاری نکردن در زندگی خود و به هدف خود نرسیدن فعلا افسوس میخورن و ما هم همین وقت اگر خوب است بد است داریم و یا نداریم می سپری میشه و ما نمیتونیم کلان شویم و دوباره از اول شروع کنیم. زمانی که اگر ما فعلا اشخاص بزرگ هم مشغول ببینیم مجموعه کسایی که فعلا اگه در ورزش علاقه‌مند باشه کریستیانو رونالدو خیلی خودشون یک شخص مشهور است. اگر ما زندگی کریستیانو رونالدو را مطالعه کنیم میبینیم خود کریستیانو رونالدو پدر نداشت مادرش هم کنیز یک خانه بود یعنی تمام شرایط تمام زندگی معیار بر از او نبود. اگر ما قرار باشه که ما بگیم باند ما تمام شرایط معیار باشه تمام زندگی معیار باشه بعد از ما یک کار انجام میدیم و موفق نشیم در کلی نظریه غلط است. باید از همون داشته‌هایی که ما فعلا داریم باید از اون بهترین استفاده را کنیم باید از خیلی داشته‌هایی که ما بزرگترین استفاده را کنیم. طبعا افسوس نخوریم. رابعه جان کلا مربوط خود انسان میشه بارها میگیم مربوط خود انسان میشه که چگونه استفاده میکنه. وقت به دست ما داده شده ما میتونیم به طریقی خوبش هم استفاده کنیم که به نفع خودمون و به نفع آینده ما باشه میتونیم به طریقی منفیش استفاده کنیم. باز هم کوشش ایره داشته باشیم که وقت خود از دست ندهیم چون اصلا همتون بهتر میدونین دوباره وقت به دست نمیایه. بعدا فکر دارین برسین کوشش کنین ارزگذاری کنین و گفته فایما جان وقت حالا فعلا به پول و داراییم وابسته نیست. هر آنچه که شما فعلا دارین از وقتی که دارین استفاده کنین. اگر شما پول از اینا ندارین که کورس بدین شما میتونین که لغتوار پیش خود چیزی که دارین بدون کورس رفتن تمرین داشته باشین از کسایی که اطرافیانتان هست از لحاظ تدریسی تعلیمی از هر لحاظ که از خودتان استفاده کنین. دقیقاً و در زندگی ما روزهای آن بوده که ما جز وقت چیز را نداشتیم. قبلا در یک برنامه دیگه ما قصه کرده بودم که ما چقدر صبر کردم. فکر میکنم موضوع برنامه وقت صبر بود که ما درباره زندگی
گفته بودم وقتایی هم بود تا سالها من منتظر موندم به خاطر از اینکه من باید بخیر همو شرایط بر من مهیا شود و من برم دانشگاه بخونم. همو هدفی که در دل داشتم، چیزی که در ذهنم بود که من میخوایم به او برسم، همیشه روی کتابچه مثل خودت نوشته میکردم و میگفتم وقتی که من در مو موقع رسیدم یک کارم میکنم اون کارم میکنم، تمام شلیس کرده بودم و هیچ وقت ناامید نشده بودم به خاطر از اینکه من نمیرسم. حداقل خودم به خود امید دادم و همو وقتایی که میگفتم این وقتایی که سپری میشه مال نوشته میکنم و یک وقتایی میرسه که من چیزی که خوش دارم در او راه قدم میمونم. دقیقاً فهیمه جان، اگر تمام جوانا و تمام اشخاصی که از محسن که خودم میشناسن تمام اهدافشان روی یک ورق نوشته کنن، به اینی که روی ورق نوشته کنن و فقط روی ورق مانند یک آرزو بانن بگوین که من ان شاء الله به این هدفای میرسم، به او شکل نه بلکه به یک مدت زمانی باید به او تعیین کنن. مثلا ظرف یک سال یا ظرف 6 ماه یا ظرف 2 ماه یا ظرف 1 ماه ما باید چقدر پیشرفت کنیم، باید چه چیزایی رو مطالعه کنیم، کدام کتابا رو مطالعه کنیم، باید از کدام راه ما باید پیش بریم تا به آرزو و هدفم برسیم. به اینی که تمام همین آرزوهایتان روی ورق شما نوشته کنین و در کل هیچ به خاطر از هیچ کدام کار را انجام ندین، بگوین که من این آرزوها را دارم، پس قسم هیچ وقت به آرزوهایتان شما نمیرسین. چی خوب است که شما یک تقسیم اوقات زمانی بگیرین، به خود جور کنین و بگوین که مثلا بعد از 1 سال یا بعد از 4 سال ختم دانشگاه باید من کارا شوم، یا در این مدت زمانه باید من کتابا رو مطالعه کنم تا یک شخص مؤثر به جامعه واقع شوم. بله رابعه عزیز، دوستا تنها وقت، ارزش وقت گفته ای را به چون به ورق ندانین، به اهداف آیندهتان ندانین. ارزش وقت رویه خوب با دوستا با فامیل است. کوشش کنین که روابطتان را مستحکم نگاه کنین، روز نشه که شما پشیمان از این. من خیلی از دوستایم ازم ناراحت نشدن مگر ازم دور شدن، خارج از کشور رفتن، مگر آل من بازم افسوس از این میخورم، گرچه در وقتی که با هم یک جا بودیم بازم ساتوریای طفلانه خود داشتیم، دوستان خود. مگر کوشش کنین قدر دوستایتان، قدر فامیلتان، قدر همه کسایی که اطرافتان هست بدانین و متوجه رفتار و رویایتان هم باشین. دوستای عزیز، اگر هیچ چیز فعلا در زندگیتون ندارین، وقت را دارین، پس میتونین از وقت به بهترین شکل استفاده کنین. حداقل با همدیگر مهربان باشین، برای همدیگر لبخند بزنین و برای آیندهتون که فعلا هیچ چیز ندارین روی ورق هدفتون را بنویسید. خوشحال هستم که بازم شما عزیزان بیننده برنامه امروز ما بودیم و تا برنامه بعدی الانگدار همیشه لبخند بر لب داشته باشید. دوستای عزیز، اگر میخواید که در آینده هم همین گونه برنامه‌های زیبا و عالی خدمت شما عزیزان تقدیم کنیم، پس لایک، شیر و سابسکرایب تلویزیون لبخند رو فراموش نکنید. تا برنامه بعد، الله یار و نگهدارتان. همیشه خوش و خندان باشین، وقت گرانبهایتان را قدرش بدانین. تا برنامه بعد، خدا نگهدارتان.